از غمت ای نازنین از سفر میکنم، قبله خود بعد از این سوی دگر میکنم. از غمت ای نازنین از سفر میکنم، از غمت ای بشرا ماموزه گفته بود اینا رو بیارم. تو چت شده؟ چرا رفتارت اینجوریه؟ هیچی نیست، این وسایل بذار از اینجا برو. چیزی قایم میکنی؟ چیزی قایم نمی کنم. آها، داشتی یواشکی یه چیزی میخوردی نه؟ هیچی نمیخورم. غذا چی درست کردی؟ برو اونور ببینم. خواهش میکنم برو بیرون. باشه بابا میرم، فقط باید یه بشقاب غذای پر برام بکشی. اون وقت به هیچ کی نمیگم که به بهونه غذا درست کردن. مامان بزرگ اگه ببینه دعوا میکنه. چرا دعوا کنه؟ برای مامان من درست کردی نه؟ حالا اگه یه ذره ازش من بخورم چی میشه مگه؟ اصلا من میرم. ای بابا لوس. خاله سنداداش بگو راکشی، من توی آشپزخونم، بیا اینجا. سلام علیکم زنداداش. علیک سلام، خیر باشه. راست شکر میخواستم زنداداش. بابام امروز قبل از رفتن گفت که یه چیز شیرین درست کنم. اصلا حواسم نبود شکر تموم شده. عمو جان گفته امروز برای شیرینی درست کنی. نکنه قراره امروز تو رو شوهر بدن؟ نه زنداداش، همچین چیزی نیست. یه چیزی بگم، اما باید کم کم برای دست به کار بشه. بالاخره هرچی نباشه تو تنها دختر اونی راکشی، تنها بچه‌شی، مامانت هم که نیست. خب باید عروست کنه. خاله کجاست؟ نمیبینمش. اوه خب اون که رفته کراچی با داداش امجدت که اصلا برگردونه. اصلا مگه بچه است که نتونه از خونه مامان بزرگش تنها برگرده؟ نه بابا داستان چیز دیگه، یا حالا بعدم بهت میگم. خب زنداداش فعلا یه ذره شکر بده. ای وای آره. بسه کافیه؟ آره زیادم هست، فقط 2 نفریم دیگه. ببین. بله. مگه برای من نمیخوای بیاری؟ حتما میارم واسهتون زنداداش، ولی یه قاشق هم حق نداریم به احمد بدینا. اون خیلی بیادبه، بهش گفتم بره شکر بخره اصلا گوش نداد. خب من دیگه برم. خدافظ زنداداش. خدا نگهدار. به سلامت بری. خدا نگهدار. ماشاءالله پسر عزیزم، زنده باشی. رنگ پوستت چقدر روشن شده مگه نه امجد؟ ببینش. کافیه دیگه یاسمین، نوه منو چشم نزن. باشه مامان، ایشون فقط نوه شماست و با ما هیچ نسبتی نداره. چرا مخالفت کردین؟ خب تا اسکو دنبالتون می اومدم دیگه. چه نیازی بود؟ وقتت هدر میرفت. تو باید وسایلتم جمع میکردی. ماما یعنی واقعا شما رو تو دنبال من اومدین؟ مامان شما مگه بهش نگفتین؟ فقط همینقدر گفتم باید خونه بری، بقیه‌شو خودت بگو. داداش امجد فقط 2 سالم مونده، 6 سال گذشته اینجا بمونم، 2 سال دیگم روش میخوام درسمو کامل کنم. مگه اونجا دانشگاه نداره؟ همونجا درستو بخون. مامان بزرگت اینجا خیلی بهت رسیده، مامانتو فراموش کردی و میخوای همینجا بمونی؟ کافیه دیگه، خیلی اینجا موندی. بشرا رو نمیبینم. حتما خجالت میکشه. چرا؟ مگه خواستگار براش اومده؟ خب عمه‌ش اومده. بیا با من، میخوام باهات حرف بزنم. داداش امجد فقط 2 سال مونده دیگه، لطفاً بذارین اینجا بمونم. عجب گیری کردیم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी